سلام دوستان گل نصرعنی، با یه ویدیوی دیگه اومدیم خدمتتون در مورد گوشی میمیکس 4 که به تازگی معرفی شده. مدت طولانی وقفه داشتیم، تو کامنتاتون اشاره کرده بودید بله واقعا حق دارید، یه سری مشکلات بود که باید انجام میدادیم کاراشو، بالاخره حل شد و به امید خدا دیگه روال گذشته که مثلا هفته یکی دو تا ویدیو حداقل داشتیم و دوباره از نو از پیش میگیریم. هوشیارم که نیست این ویدیو، من هستم خدمتتون. دوستان این گوشی 10 آگوست یعنی چند روز پیش معرفی شده بود و قراره که یه مدت دیگه وارد بازار بشه. اون چیزی که از گوشی تا حالا نمایش دادن و معرفی رسمیشو انجام دادن یه پرچمدار خیلی خوبه که میشه یه دنباله حرفه‌ای و کامل و واسه میمیکس 3 دونست، ولی در عین حال یه سری از ویژگیاش مثلا کسانی که انتظار داشتن اخبار این گوشی رو پیگیری میکردن انتظار داشتن چیز بهتری باشه، چیز کاملتری باشه. مثلا انتظار داشتیم که اسنپ دراگون اون به جای 888 نسخه جدید اون باشه، ولی خب از همین نسل استفاده شد تا زیاد وقفه در تاریخ و عرضه گوشی نیفته. همونطور که اشاره کردم تاریخ عرضه گوشی به زودیه، یعنی در همین ماه آگوست قرار عرضه بشه. گوشی قراره از فریم آلومینیوم و پشت سرامیکی و صفحه طبیعتا شیشه‌ای که گوریلا گلاس ویکتوس از اون حمایت یا محافظت میکنه استفاده کنه. دوستان گفته شده که IP53 لایسنس یا مجوزیه که داره که به نظر من یکم جای تأسف داره این موضوع. حداقل IP68 یا 67 رو میذاشتن که یکم در برابر نفوذ آب و گرد و خاک به شکل حرفه‌ای تری میتونست مقاومت کنه. IP53 فقط اسپلاش پروفه، یعنی در برابر پاشیدن یا مثلا نفوذ مقدار خیلی کمی گرد و خاک مقاومه، که این واسه یه پرچمدار یکم جای ناامیدی داره. البته قیمت گوشی چون مناسب و بدن اشاره میکنیم به اون، ممکنه از ویژگی هایی که خواستن این کاستیا رو در گوشی قرار بدن به خاطر کمتر شدن قیمت تمام شده و عرضه اون به مشتری باشه. صفحه نمایش از نوع آمولد با 1 میلیارد رنگ که ویژگی خیلی مهمیه، 120 هرتز HDR 10 پلاس یا 10 پلاس داره، دالبی ویژن و 800 نیست HPM، 6.67 اینچه که حدود 87% و 6% و شیشه نسبت، یعنی شیشه صفحه نمایش نسبت به بدنه تشکیل میده. صفحه که فول اچ دی پلاس و همونطور که گفتیم ویکتوس یعنی گوریلا گلاس ویکتوس از اون محافظت میکنه با یه سری امکانات جدیدتر مثل نمایش واقعی رنگ‌ها و جزئیات که ویژگی مهمیه. چیپست و پلتفرم گوشی. پلتفرم گوشی که اندروید 11 میوآی 12.5، چیپست اون کوالکام SM850 یا اسنپ دراگون 888 پلاس 5G 5 نانومتریه که خیلی قوی و جی پی اون ادرنو 660. اما نکته‌ای که اینجا حائز اهمیته، من خودم به شخصی فکر می‌کردم که قراره یکم گوشی رو دیرتر به بازار عرضه کنن اما از نسخه 895 استفاده کنن، اسنپ دراگون 895 که چیپست نسل بعدی محسوب میشه، ولی ظاهرا شیائومی خواسته سریعتر این گوشی رو عرضه کنه و همچنین قیمت تمام شده شو تا حد ممکن قیمت تمام شده رو که به دست مشتری میرسه قبلا اشاره کردم در سطح مناسبی نگه داره، واسه همین به همین 888 پلاس بسنده کرده. جی پی یو گوشی هم که واقعا واسه بازی کردن یه چیز کاملا کامل و عالیه و این واقعا کاملا میشه گفت نوید از یه گوشی بسیار قدرتمند در کنار جزئیات بسیار خوب صفحه نمایش و دوربین عالی اون که به اون میپردازیم خواهد داد. دوربین این گوشی سه‌گانه 108 مگاپیکسلی واید، 8 مگاپیکسلی پریسکوپ تلفوتو که میتونه 5 برابر زوم اپتیکال داشته باشه و 13 اولترا وایده. میتونه با کیفیت 8K 24 فریم بر ثانیه فیلم برداری کنه و 4K 60 فریم بر ثانیه رو داره که ویژگی خیلی مهمیه. در کنار دوربین سلفی زیر صفحه نمایش اون یا آندر دیسپلی 20 مگاپیکسل که بایننت 4:1 پیکسلی داره که کیفیت رو بالاتر میبره و گفته شده که قسمتی از صفحه نمایش که بر روی سنسور دوربین قرار گرفته 400 پیکسله که خانایی اونو افزایش میده. در حال حاضر چند تا از برندهای معتبر مثل سامسونگ هم این مدل دوربینا رو ساختن که در زیر صفحه نمایشه و پیشرفتایی هم داشته، اما واقعا فعلا به حد کمالی نرسیده که بتونه با دوربین‌های مرسوم کلاسیک سلفی فعلی رقابت کنه. حالا باید ببینیم شیائومی چجوری از پس این مهم و این ویژگی سخت برمیاد.
من خودم به شخص فکر نمی کنم که بتونه خیلی هم موفق باشه، ولی همین که در سطح مناسب و معقولی باشه کافیه، چون تمام صفحه بودن اون و نداشتن هیچ دوربین پاپاپی خودش یه ویژگی مهمه و اینجوری حفاظت از سنسور دوربینم بهتر انجام میشه، چون همون گوریلا گلاس ویکتوز از صفحه دوربینم به راحتی پشتیبانی و محافظت میکنه. لازم به ذکر دوربین سلفی میتونه فول اچ دی فیلم برداری کنه که طبیعیه مثل اکثر گوشی‌های دیگه دوستان بعد از دوربینا میرسیم به سیستم صوتی که اسپیکرهای قدرتمند استریو رو داره. خبری از جک 3.5 میلیمتری نیست، اما نکته حائز اهمیت اینه که این سیستم اسپیکرها توسط هارمان کاردون که همون کمپانی آمریکایی معروفه که JBL و همون AKG که سامسونگ باشون قرارداد داره و یه چند تا کمپانی دیگر رو داره، خلاصه در زمینه صوت و سیستم‌های صوتی خیلی حرفه‌ایه. اونا اینو واسش گسترش و به هر حال پرورش دادن، یعنی این اسپیکر رو اونا ساختن و خیلی ویژگی مهمی میتونه باشه از لحاظ کیفیت و حجم صدای با کیفیت و بلندی که میتونه این گوشی ایجاد و ساطع کنه. آرمان کاردانم جانم. باتری این گوشی 4500 میلی آمپره که میتونه به صورت 120 وات فست شارژ داشته باشه که یعنی در 15 دقیقه 100% فول شارژ میشه و وایرلس اون به صورت 50 واتی فست شارژ میشه که در 28 دقیقه گفته شده میتونه کامل شارژ بشه و از نسل 4 فست شارژ یا کویک شارژ استفاده میکنه. 4500 میلی آمپر باتری واسه همچین گوشی به نظر من کوچیکه. واقعا میتونستن یه باتری حداقل 5000 میلی آمپری استفاده کنن که بتونه این حجم از امکانات رو مثل چنین دوربینی، چنین صفحه نمایشی، چنین چیپستی و چنین اسپیکرهایی رو کاملا تامین کنه. ولی خب شارژ 120 واتی و 15 دقیقه اون خیلی خوبه. به صورت وایرلس هم که گفتیم میتونه 28 دقیقه فول شارژ بشه که ویژگی مهمیه، ولی باز به نظر من باید باتری بزرگتری رو تعبیه میکردن. در کنار تمام این ویژگی ها که نوید از این گوشی تقریبا کامل رو میده، یک نکته خیلی مثبت داره این گوشی، قیمتی که مثلا در GSM آرنا اعلام شده حدود 650 یوروه که باز خیلی مناسبه. اکثر گوشیایی که با این سطح امکانات عرضه میشن به بازار قیمتشون حداقل $1000 یا دیگه خیلی بخوان مفت عرضه کنن 880-900 دلاره. به نظر من چون این قیمتی واسه این گوشی در سطح امکانات کاملا پرچمدارانه خیلی مناسبه. نمیشه این گوشی رو فلگشیپ کیلر خوند، واقعا یک فلگشیپ خودش، یک پرچمدار خودش، چون 888 پلاس، چیپست 5 نانومتری، 5G بودن اون، صفحه آمولد 1 میلیارد رنگ، HDR 10 120 هرتزی، بدنه عالی، همچنین دوربینای بسیار با کیفیت، توان زوم 5 برابری اپتیکال، دوربین زیر صفحه نمایش بسیار پیشرفته با فناری مایکرو کریستالی که خودمون اگه بخوام مثلا مایکرو الماس بخوایم بگیم باعث میشه تابش نور و این چیزا رو کاملا به صورت حرفه‌ای مدیریت کنه که بهترین تصاویر رو بتونه به ارمغان بیاره. و ویژگی‌های جدید دیگه‌ای که در این گوشی تعبیه شده مثل اسپیکرهای اون که همگی نوید از یک کار حرفه‌ای رو میدن. از دید بنده اگه این گوشی رو همین سیستم و امکانات و برند دیگه‌ای مثل سامسونگ مثلا تولید میکرد شاید قیمت اون بالای $1000 میبود، ولی خب شیائومی واقعا تونسته به خوبی از پس تعادل قیمت اون، مناسب بودن ارزشش نسبت به امکاناتی که گوشی تعبیه و به ارمغان میاره خیلی خوب و کاملا منطقیه. دوستان سعی میکنیم این گوشی وقتی که عرضه رسمی بشه تا حد امکان تلاش کنیم که اونا سریعا جعبه گشایی رو بررسی کنیم، ببینیم واقعا چقدر ارزش خرید داره. یه سری از این ویژگی‌ها که در این گوشی تعبیه شده جدید و نوپاست، مثل دوربین زیر صفحه نمایش، ممکنه خیلی اون چیزی نباشه که انتظار داره، ولی رفته این ویژگی‌ها به کمال میرسن. اینکه 3 دوربینو در پشت داره ویژگی مهمیه، چون دیگه از به کار بردن لنزای اضافی و الکی خودداری کردن، چیز حرفه‌ای‌تر رو میخوان به مخاطب و مصرف کننده هدیه بدن. همچنین ویژگی‌هایی مثل قیمت مناسب، شکل زیبا و طراحی جذاب اون واقعا باعث شده که گوشی‌های جدید شیائومی که خود این می میکس هم شاملشون میشه کاملا خواستنی باشن و کاملا شیک و جذاب، در عین حال داره امکانات عالی و قیمت مناسب هستن. این تمام چیزهایی بود که به نظر من لازم بود در مورد این گوشی بگیم و صحبت کنیم.
همونطور که گفتم تمام سعیمون رو میکنیم تا حد ممکن سریع و جزو پیشتازان باشیم که این گوشی رو بررسی کنیم، ولی خب قول نمیدیم و بعد از اینم انشالله هفته 2 ویدیو رو دیگه خدمتتون هستیم دوستان. ببخشید که این مدت خیلی دیر بودیم خدمتتون، خیلی عزیزید، لایکمون کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بذارید، به زودی برمیگردیم پیشتون با ویدیوهای بهتر و با کیفیت‌تر. عشقید، عزیزید، البته با هوشیار نسل N.